بگو دیگه چی شده؟ همش گریه میکنی. آخه بگو دستت چی شده دختر جون؟ از بچگی همش زخمی میشد. حواست کجا بود دختر؟ مامان ها اینو بگیرین. بابا یه این زنگ زده، حتما باز فریبتون میده با اون حرفای صدمن غازش. اما لطف کنین و حتما و واضح اینو بهش بگین که یا اینا برداره ببره، یا اگه میخواد شوهرش بده پس مخارجشو بده. نفیس دیگه. آره حرف زدیم بعد گوشی رو بفرستین. آی تو یادته که آخرین بار کی با مامانی صحبت کردی؟ بعد این همه مدت به هم زنگ زدی پسر با داداشت هر کاری میکنی بکن، اما با مامانت حق همچین کاری نداری. لطفا من که واسه تون پول میفرستم دیگه. آره ببین دهن منو باز نکن نفیس. مامان یه خورده صبر کن بعدش گوشی رو بهت میدم.